امپراتوری در حال متلاشی شدن است. پادشاه پیشین به قتل رسیده و سایه‌ای تاریک بر تخت پادشاهی پارس چنبره زده. مردی مرموز که هیچ کس چهره واقعیش را ندیده، با نامی دروغین ذهن و روح یک ملت را به بند کشیده. به راز و روان خوش آمدید. در این ویدیو قرار نیست فقط تاریخ بخوانیم، قرار است به تاریک‌ترین و در عین حال منظم‌ترین لایه‌های روان انسان سفر کنیم. امروز می‌خواهیم کالبد شکافی روانی یکی از عجیب‌ترین و با اراده‌ترین فاتحان تاریخ را انجام دهیم: داریوش بزرگ. کارل گوستاو یونگ، روانشناس بزرگ سوئیسی، معتقد بود در ناخودآگاه هر یک از ما 4 کهن الگوی اصلی وجود دارد: پادشاه، جنگجو، ساحر و عاشق. وقتی جامعه یا زندگی شخصی ما دچار آشوب، افسردگی و بی‌نظمی می شود، یعنی کهن الگوی پادشاه در ذهن ما تضعیف شده یا به سایه سقوط کرده است. داستان داریوش داستان دقیق مهار کردن این سایه است. سال 522 پیش از میلاد است. کمبوجیه، پسر کوروش بزرگ، در راه بازگشت از مصر به طرز مشکوکی می‌میرد. در غیاب او، مردی به نام گئومات مغ خود را بردیا، برادر مقتول کمبوجی، جا می‌زند و تخت را غصب می‌کند. جامعه در ترسی فلج کننده فرو رفته بود. یونگ می‌گوید وقتی مردم با یک دروغ بزرگ مواجه می‌شوند و جرأت رویارویی با آن را ندارند، ناخودآگاه جمعی آنها دچار روانپریشی می‌شود. گئومات تجسم سایه دزد، فریبکار و غاصب بود که بر روان ملت حکومت می‌کرد. در این میان داریوش، نیزه‌دار گمنام ارتش هخامنشی، متوجه یک حقیقت بزرگ شد. برای شکست دادن یک دروغ بزرگ، ابتدا باید ترس را در درون خودت شکست دهی. داریوش تنها بود. در برابر او 19 شورش بزرگ در گوشه و کنار امپراتوری شعله‌ور شده بود. هر ساتراپی، هر شهر و هر قبیله‌ای ادعای استقلال داشت. این وضعیت دقیقاً شبیه ذهن انسانی است که تحت فشار استرس و اضطراب شدید تکه تکه می شود. داریوش در کتیبه 20 در ارتفاعی که دست هیچ کس به آن نمی رسد، حقیقتش را بر دل کوه حک کرد. یونگ معتقد بود ما برای غلبه بر سایه‌های زندگیمون نیاز به یک عمل نمادین داریم، چیزی که به ذهنمان ثابت کند ما در حال پیروزی هستیم. کتیبه 20 برای داریوش فقط یک اثر تاریخی نبود، یک لنگر ذهنی بود برای اینکه به خودش ثابت کند من حقیقت هستم و حقیقت در همه ما نهفته است. اما نبوغ داریوش فقط در شمشیر زدن نبود. او ساختار را درک کرد. او می‌دانست که امپراتوری بدون جاده و بدون نظم اداری تنها یک قلعه شنی است. وقتی او سیستم مالیاتی عادلانه را پیاده کرد و ساتراپ‌ها را به نظم کشید، در حقیقت داشت کهن الگوی پادشاه را در جامعه به بلوغ می‌رساند. برای ساختن عظمت، اول باید نظم را در ساختارهای ساده زندگیت پیدا کنی. و حالا زمان تجسم مادی این نظم درونی فرا رسیده است. تخت جمشید. داریوش کاخی ساخت که روی دیوارهایش خبری از شلاق زدن و سربریدن دشمنان نبود. در عوض کتیبه‌های او پر شد از تصاویر صلح و احترام. از دیدگاه یونگ، این یعنی رسیدن به بالاترین سطح از بلوغ کهن الگوی پادشاه. پادشاه بالغ امنیت، برابری و رواداری می‌آفریند. تخت جمشید معماری یک ذهن به آرامش رسیده بود. داستان داریوش بزرگ یک نقشه راه برای روان هر یک از ماست.
هر کدام از ما در زندگی روزهایی را تجربه می کنیم که در آن گئومات دروغین ناامیدی، تنبلی و ترس بر تخت ذهنمان حاکم شده است. درس ابدی داریوش برای تو این است: منتظر ناجی بیرونی نمان. از همان جایی که هستی، با هر ابزاری که در دست داری، برخیز. دروغ ذهنیتت را شکست بده و حقیقت خودت را بر سنگ روزگار حک کن. پادشاه درون تو منتظر یک اراده است. اگر این سفر به اعماق راز و روان تاریخ را دوست داشتی، کانال رو سابسکرایب کن، ویدیو را لایک کن و اگه دوست داشتی کامنت بذار. تا ویدیوی بعدی، پادشاه درونتان بیدار و بدرود.